کربلا دل شکستم را اسیر و مبتلا. حضرت سید الشهدا صلوات الله علیه امام معصوم، هیچ حرفی، هیچ کاری، هیچ تقریری بدون اینکه مصلحت کامله داشته باشه ازشون صادر نمیشه. شما ببینید، برای نمونه عرض میکنه، حضرت سید الشهدا ابن سعد سر نخ بود تو کربلا، شمر امام حسین رو شهید کرد، سنان ابن انس اون کار اونجور کرد، حرمله اون کرد، حضرت سید الشهدا هیچ کدوم از اینا رو یه نفرین عاجل نکردن، بلایی هم سرشون نیامد. روز یازدهم هم سر حال بودن، رفتن کوفه، یه مدتی هم موندن، حالا بعضی هاشون یه سال، بعضی ها کمتر، بعضی ها دو سال تا پنج سال نهایتش، همشون از بین رفتن. اون 20 ساله بیش از 25 سال عمر نکرد، 30 ساله بیش از 35 سال عمر نکرد، 50 ساله بیش از 55 سال عمر نکرد، تمام شد، تمام شد. حضرت سید الشهدا یه نفر را شنیدید تو روزه ها آینه و آز خوندن. حضرت سید الشهدا روز عاشورا یه خندق کندن، چون در عین اینکه می دانستن لحظه شهادت خودشون را، نه فقط روز ساعتش را، در عین حال بنابوده وسائل ظاهری را انجام بدن، بنابوده دفاع از نفس و حریم اونقدری که دنیا اقتضا داره انجام بدن. خندق کندن، اطراف خیمه ها رو خندق کندن، یعنی گودال کندن، توش خودشون و اصحابشون چوب و تخته و خار و اینا ریختن که جبهه یه طرف باشه، دشمن از اطراف نیاد، از یه طرف بیاد. یه تاکتیک عسکریه، یه تاکتیک ارتشیه، یه طرف به جنگن. خب تو اینام آتیش کردن که دشمن از این ورد جای دیگه بخواد بیاد نتونه بیاد. نهر آبم نیست که بزنه با اسب بیاد، آتیش اسب تو آتیش نمیره، یه جا باشه. یه نفر اومد جلو، اگر توی روایات نیمده بود همینم من نقل نمی کردم، و جلو تو بعضی نقلها در داد زده از دور، حسین حسین، از دشمن حسین. حضرت به اصحابشون فرمودن این کیه؟ خودشون بهتر اصحاب میشناسن. بعضی اصحاب فرمودن یا ابن رسول الله این ابن حوزه است. حضرت که پرسیدن این کیه، اون فریاد زد قبل آتیش جهنم آتیش دنیا واس خودت درست کردی یا حسین؟ تو بعضی نقلا داره حضرت جوابش ندادن چیزی. به خدا، به خدا عرض کردن اللهم حبسه الى النار. خدایا بکشش. تناسب لغوی داره حوزه با حوزه، حالا من نمیخوام وارد این جهت بشم. خدا بکشش با آتش. میگه همونجا پای اسبش رو اسب بود، پای اسبش تا شد، چه شد؟ افتاد، پاش گیر کرد به این نخه که پاش توش بود، اسبم شروع کرد
جست و خیز کردن انداختش تو آتش، همون وقت درک رفت سوخت. ز سر گذشتش گم به لب رسید جانم، که هر چه کرده با من فراغ کربلا. حسین حسین حسین